خبرها گفتگوی مستقیم امریکا با طالبان آگاهان این حرکت در گذشته آسان تر بود. تجلیل از روز جهانی مخابرات در کابل، امیرزای سنگین نرخ مکالمه خدمات مخابراتی کاهش خواهد یافت. امریکا فهرستی از خواسته هایش را به پاکستان تسلیم کرد. روابط امریکا و پاکستان در پایین ترین سطح. و متهم شدن قذافی به جنایت علیه بشریت. قذافی این دادگاه هیچ رسمیت ندارد. عرض سلام به خبرهای ساعت 6 از نگاه خوش آمدید. امروز سه‌شنبه 27 ثور 1390 هجری شمسی که برابر می شود با 17 می 2011 میلادی. در این نیم ساعت خبری معالی افتخاری، زینب سایی و ادریس جویا با شما خواهیم بود. مشروع خبرها. یک گزارش نشان می‌دهد که دولت آمریکا گفتگوهای مستقیم با طالبان را آغاز کرده است. دولت آمریکا به این ترتیب می‌خواهد برای معضله افغانستان یک راه حل سیاسی جستجو کند، اما برخی از آگاهان به این باورند که گفتگوی مستقیم آمریکا با طالبان برای ختم جنگ در گذشته آسان‌تر بود. با گزارش رسانه‌های غربی، یک نماینده دولت آمریکا حداقل سه بار با یک مقام طالبان گفتگو کرده است. بر اساس این گزارش ها 8 یا 9 روز پیش نیز چنین دیدار انجام شده است. وزارت خارجه آمریکا از مدت ها پیش گفته بود که برای حل بحران افغانستان راه دیپلماسی را پیش گرفته است. اکنون گزارش های وجود دارد که دولت آمریکا گفتگوهای مستقیم با طالبان را آغاز کرده است. بر اساس گزارش روزنامه واشنگتن پست، یک نماینده دولت اوباما حداقل سه بار با یک مقام طالبان در قطر و آلمان دیدار کرده است. این روزنامه همچنان گفته است که آخرین مورد از این دیدارها 8 یا 9 روز پیش انجام شده است. واشنگتن پست به نقل از یک مقام دولتی افغانستان گفته این نماینده طالبان به ملا عمر رهبر گروه طالبان نزدیک است. گفته می شود که آمریکا در نظر داشته که این گفتگوها قبل از ماه جولای انجام شود. برخی ها به این باورند که کشته شدن بن لادن راه را برای مذاکره با طالبان هموار کرده است. واشنگتن پست میگوید گفتگوی مستقیم با طالبان از طریق میانجیگران غیر دولتی و دولت‌های عربی و اروپایی صورت گرفته است. به نقل از این روزنامه طالبان به گفتگوهای مستقیم با آمریکا تاکید دارند و گشایش یک دفتر رسمی در قطر را نیز پیشنهاد کردند. با گزارش روزنامه این گفتگوها هنوز در مرحله اولیه قرار دارد. طالبان لیست قبلی خواسته های خود را نیز پیشکش کردند که در آن آزادی 20 زندانی از زندان گوانتانامو نیز شامل است. طالبان همچنان خواستار خروج تمام نیروهای خارجی و تضمین یک نقش واقعی آنها در دولت افغانستان است. بر اساس ادعای واشنگتن پست، این گفتگوها با طالبانی صورت گرفته که با ملا عمر ارتباط دارند و یا بر شورای کویته اثر گذارند. ما تلاش کردیم نظریات شورای صلح که مسئولیت پیشبرد امور مذاکرات را از طرف دولت افغانستان به عهده دارد در این زمینه داشته باشیم که موفق نشدیم. دولت از اختصاص بیش از 100 میلیون دلار بودجه به اداره‌های محلی ولایات خبر می‌دهد. قرار است این بودجه به ابتکار مقامات محلی در زمینه‌های مشخص به مصرف برسد. با گفته مقام‌ها در وزارت مالیه، این طرح به منظور توسعه ظرفیت بودجوی و امور مالی ادارات محلی ترتیب شده است. اما برخی از نماینده‌های شورای ولایتی می‌گویند دولت در تخصیص بودجه ولایات توازن را رعایت نکرده است. ادارات محلی در محراق توجه دولت قرار گرفت. مقام های دولتی میگویند بر علاوه بودجه ملی مبلغ 500 هزار دلار آمریکایی هزینه برای هر ولایت پرداخت می شود. محمد مصطفی مسور معین وزارت مالیه میگوید این بودجه اختصاصی در زمینه های معارف، زراعت، صحت عامه، انکشاف دهات و دفتر مقام ولایت هر ولایت به مصرف خواهد رسید. او میگوید این بودجه را ادارات محلی
بر اساس نیازهای اولیهشان به مصرف خواهد رسانید. بامیان نیازمندی های زیادی دارند، مثلا برق. ما آبهای ولایت بامیان میرن در دیگه ولایت، مثلا در بغلان مره، بغلان ازش برق میگیره، این طرف میرن آبهای ولسوالی کولنگ میرن در برق آب بنده میرن، در بلخ میره، بلخ کدی برق مزار و حساب برق مزار از اونجا تامین میشه. متاسفانه وزارت انرژی و آب ده افغانه برای بامیان اختصاص نداره، یک بند کوچک هم از این آبها نساختن. آقای مسعود علاوه میکنند که طرح جدید برای سهم بیشتر مسئولان ولایتی در قسمت ترتیب و تطبیق بودجه آماده شده است. این طرح در حالی ارائه می شود که برخی از وزارتخانه ها نتوانستند بودجه سال گذشته ایشان را به مصرف برسانند. اما آقای مسعود مشکلات امنیتی و عدم تصویب بودجه به وقت آن توسط پارلمان را در این امر دخیل می داند. تمام ولایات برای 5 اداره ولایتی ما می خواهیم در پروسه آزمایشی مبلغ 500 هزار دلار آمریکایی را برای یک سال برشان در اختیارشان بگذاریم. مثلا اداره یا ریاست معارف هر ولایت، ریاست زراعت هر ولایت، صحت عامه، انکشاف دهات و دفتر خود والی صاحب هر ولایت یک مبلغ را، یعنی 500 هزار دلار در اختیار می داشته باشند که اونا متناسب به ضرورت هایی که خارج از مسائل بودجه می باشه در ولایت، در پروژه های انکشافی ولایت به خواهش خودشان مد نظر بگیرن. در همین حال برخی از نمایندگان شورای ولایتی می گویند دولت در بودجه امسال توازن را رعایت نکرده است. این نمایندگان از این عملکرد دولت به شدت انتقاد می کنند. جواد زهاق رئیس شورای ولایتی بامیان می گوید دولت بودجه سال گذشته را دوباره به لیست بودجه اختصاصی امسال بامیان آورده و از تخصیص بودجه جدید در این ولایت خبری نیست. تأخیر تصویب بودجه توسط پارلمان و خصوص در ماهای اصلی که کار فصل کار است سبب شده که یکی از مشکلات اساسی باشه، مشکلات امنیتی، مشکلات دیگه است. آقای زهاق میگوید بامیان با مشکلات زیادی روبرو می باشد، از آن جمله عدم توجه وزارت انرژی و آب یکی از نمونه های آن است. و باوری آقای زهاق برخی از ولایت از آب بامیان به منظور تولید برق استفاده می کند، در حالی که بامیان از کوچکترین بند آبی نیز محروم است. یه انکشافی که از پارلمان افغانستان پاش شدن، ما در اونجا دیدیم که ولایت بامیان یک قلم بودجه داره، بودجه آمده در اونجا که 25 میلیون دلار و از سالهای گذشته بودجه های سالهای گذشته را در جدول آوردن که از سرک بامیان یک هولنگ بودن. متاسفانه بودجه جدید برای بامیان امسال اصلا نداره حکومت مرکزی افغانستان. در اینجا شعار انکشاف متوازن است، اما عمل چیز دیگه هستن. مبلغ مجموعی این بودجه که به بیش از 100 میلیون دلار میرسد قرار است در سال آینده به اختیار مسئولان ولایتی قرار داده شود. به گفته مقام ها در صورت موفقانه بودن این پروسه امکان افزایش آن نیز وجود دارد. از 17 می 164مین سال روز جهانی مخابرات در کابل تجلیل شد. وزارت مخابرات میگوید در طول 6 سال حدود 80% مردم افغانستان به خدمات مخابراتی دسترسی پیدا کردند. امیرزای سنگین سرپرست این وزارت از اختصاص 30 میلیون دلار بودجه در سال جاری خبر داد. قرار است این بودجه برای 20% باقی مانده مردم در دهات خدمات مخابراتی ارائه کند. در همین حال وزارت مخابرات از طرح جدیدی برای پایین آوردن نرخ مکالمه خدمات مخابراتی خبر داد. حمید فهیم گزارش می‌دهد.